سلام، من علیرضا هستم. با یکی دیگه از ویدیوهای آموزشی نتورک دریم در خدمت شما. تو این ویدیوی آموزشی میخوایم در مورد فایروال صحبت کنیم. ببینیم چطوری میتونیم روتر میکروتیکمون رو به عنوان یک فایروال پیکربندی کنیم و توسط اون شبکه داخلی خودمون رو محافظت کنیم. خیلی ممنون میشم اگه این ویدیو رو دوست داشتین اون رو لایک کنین و توی کانال ما سابسکرایب کنین. فایروال یک سیستم امنیتی هستش که وظیفه اصلیش اینه که شبکه داخلی شما رو در برابر شبکه‌های بیرونی مثل اینترنت محافظت کنه. این فایروال میتونه یک دیوایس فیزیکال باشه و یا اینکه یه ویرچوال ماشین باشه، حتی که الان خیلی باب شده فایروال هایی که یک ویرچوال ماشین هستن و روی محیط های مجازی نصب میشن و این شبکه شما رو محافظت میکنه. معمولا فایروال تو لبه شبکه قرار میگیره، یعنی جایی که شبکه شما میاد به یک شبکه خارجی مثل اینترنت وصل میشه و ترافیکی که از فایروال رد میشه چک میشه توسط یک سری رول ها که در موردش صحبت میکنیم و بررسی میشه که به اینها باید اجازه عبور از فایروال داده بشه یا نه. اگر اون ترافیک یک ترافیکی باشه که باید اجازه عبور داشته باشه، اجازه عبور بهش داده میشه، وگرنه اون ترافیک معمولا دراپ میشه. روتر میکروتیک توی شبکه شما علاوه بر این که میتونه نقش قبلی خودش که روتر باشه رو ایفا کنه، میتونه نقش فایروال رو هم ایفا کنه. میشه گفت فایروال نسبتاً قدرتمندی هستش، یک فایروال استیتفول هستش که با استفاده از کانکشن ترکینگ که یکی از ویژگی‌های میکروتیک هستش میتونه یک فایروال استیتفول باشه و کار کردن باهاش هم نسبتاً ساده هستش. رول هایی که تو فایروال در موردشون صحبت کردیم رول هایی هستن که به صورت سیکوئنشیال یا ترتیبی هستن، یعنی ترتیب این رول ها مهم هست. اگه اینجا نگاه کنین رول ها ایندکس خورده 0 1 2 و وقتی که ترافیک از فایروال عبور میکنه این رول ها برای اون ترافیک بررسی میشه و اولین رولی که با ترافیکی که داره از روتر رد میشه یا فایروال رد میشه مچ بشه، رول های بعدی بررسی نمیشه. رول هایی که تو فایروال نوشته میشه معمولا یه منطق ایف دن دارن، شبیه اون چیزی که ما توی برنامه نویسی داریم. شما میگین ایف یعنی یک سری شرط رو تعیین میکنین اگر این شروط برقرار باشه و بعد میگین دن اگر اون شرط ها برقرار بود این کارها یا اینجا میگیم این اکشن ها انجام بشه. پس منطقی که توی رول های فایروال وجود داره دقیقا شبیه منطق ایف دنی هست که توی اکثر زبون های برنامه نویسی وجود داره. توی فایروال میکروتیک ما میگیم که چین های مختلف داریم. چین به معنای زنجیره هستش. چین ها به دو نوع کلی تقسیم میشن. یه سری چین ها هستن که پریدیفایند هستن، یعنی از قبل تعریف شدن، و یک سری چین ها هستن که یوزر خودش میتونه اونها رو تعریف کنه. توی دوره MTCNA ما در مورد چین هایی که یوزر میتونه تعریف کنه صحبت نمی کنیم، فقط در مورد چین هایی صحبت میکنیم که از قبل تعریف شدن. به صورت پیش‌فرض توی فایروال میکروتیک ما 3 تا چین داریم. یکی از اون چین ها چین اینپوت هستش. این چین برای زمانی کاربرد داره که شما میخواین یک رولی بنویسین برای ترافیکی که مقصد اون ترافیک خود روتر هست، یعنی مبدأ هرچی میتونه باشه و مقصد اون ترافیک روترتون هست. وقتی بخواین همچین رولی بنویسین از چین اینپوت استفاده میکنین. چین دیگه‌ای که وجود داره چین آوتپوت هستش. این چین برای حالتی کاربرد داره که مبدأ ترافیک خود روترتون هست. به عنوان مثال زمانی که شما از روی روترتون پینگ یک آی پی مثل 888 رو میگیرین، مبدأ روتر هست و مقصد 888 هست. اگر بخواین رولی بنویسین که این ترافیک رو روش کاری انجام بده باید از چین آوتپوت استفاده کنین. یا برای چین اینپوت مثالی که میتونیم بزنیم، شما وقتی که از روی سیستمتون از طریق وین باکس یا تلنت یا SSH به روترتون وصل میشین، مقصد ترافیکتون روترتون هست، چون دارین آی پی روترتون رو وارد میکنین. تو این حالت اگر بخواین محدودیتی ست کنین و یا رولی بنویسین باید از چین اینپوت استفاده کنین. چین سومی که وجود داره که شاید پرکاربردترین چین هم باشه چین فوروارد هست. این چین برای ترافیک هایی هست که مبدأش روتر نیست و مقصدش هم روتر نیست، یعنی ترافیکی که صرفاً داره از روتر عبور میکنه. به عنوان مثال یه PC ما تو شبکمون داریم و میخواد سایت گوگل رو باز کنه. این ترافیک نه مبدأش روتره و نه مقصدش روتره و اکثر ترافیکی که ما تو شبکمون داریم از این نوع هستن. پس ما اگر بخوایم روی ترافیک هایی که از این نوع هستن محدودیتی ست کنیم و یا کنترلی داشته باشیم، باید رول هامون رو روی چین فوروارد بنویسیم. گفتیم رول هایی که ما توی فایروال می‌نویسیم به صورت ایف دن هستن، یعنی ما یه سری شرط داریم و یه سری اکشن داریم.
توی قسمت شرط هامون ما میتونیم شرط های خیلی زیادی بنویسیم و منطقی هم که وجود داره به این صورته که اند این شرط ها گرفته میشه، یعنی باید تمام شرط هایی که اینجا مینویسیم برقرار باشه تا بگیم این شرط یک شرط درسته و اون قسمت دن اعمال میشه. این شرط ها میتونه تو همین شکل میبینین، میتونه چین باشه که در مورد چین ها صحبت کردیم، 3 تا چین داشتیم پری دیفاین، میتونه سورس ادرس پکت باشه، میتونه دستینیشن ادرس باشه و خیلی شرط های دیگه که بعضیاشو شما داخل این پنجره میبینید. قسمت دن که توی میکروتیک ما به اون قسمت اکشن میگیم هم گزینه های زیادی داره، اما 2 تا از مهمترین گزینه های اون گزینه اکسپت و گزینه دراپ هستش. گزینه اکسپت میگه این ترافیک رو قبول میکنه، عنوان مثلا بهش اجازه عبور میده و گزینه دراپ به اون ترافیک اجازه عبور نمیده و اون ترافیک رو دور میندازد. این قسمت اکشن زمانی اعمال میشه که تمام شرط هایی که ما تو قسمت ایف و یا اون کاندیشن هایی که داشتیم همه برقرار باشن، یعنی اندشون برقرار باشه. تو این حالت این قسمت اکشن اعمال میشه. توی قسمت شرط ها یا قسمت ایفی که ما میخواستیم برای رول های فایروالمون بنویسیم، ما نیاز داریم که یه سری اطلاعات رو در مورد یه سری پروتکل ها بدونیم. به عنوان مثال اگر بخوایم رولی برای ترافیک HTTP بنویسیم، باید بدونیم که HTTP داره از TCP پورت 80 استفاده میکنه و یا HTTPS داره از TCP پورت 443 استفاده میکنه. حفظ کردن اینها لزومی نداره، اما به مرور زمان وقتی رول های زیادی می‌نویسین خیلی از اینها رو حفظ میشین و یا اگر نیاز داشتین میتونین خیلی راحت داخل گوگل سرچ کنین و اینها رو پیدا کنین. من برای اینکه به فایروالم توی میکروتیک دسترسی داشته باشم میرم تو قسمت IP فایروال. توی فایروال من تب‌های مختلفی دارم. تو تب اولی فیلتر رولز ها هست که ما الان داریم در مورد اونها صحبت میکنیم. بعدش در ادامه میخوایم در مورد نت ها صحبت کنیم و موارد دیگه که با بعضی از اینها مثل ادرس لیست توی این دوره آشنا میشیم. حالا رول هایی که وجود دارم اگه بخوام بنویسم گفتیم سکوئنشیال هست. اگه نگاه کنین اینجا شماره دارن. من اگه بخوام یه رول بنویسم روی به علاوه میتونم کلیک کنم. اگه رولی رو بخوام پاک کنم میتونم رو منها کلیک کنم و رول ها رو میتونم غیر فعال کنم و یا اینکه فعالشون کنم. به این صورت یه رولی به عنوان تست من اینجا نوشتم، روش دابل کلیک میکنم. توی تب اولی که تب جنرال باشه نگاه کنین من چین رو انتخاب میکنم. قبلا گفتیم که ما 3 تا چین داریم که از قبل تعریف شده. ما میتونستیم این رو پاک کنیم و یه چین های خودمون تعریف کنیم که تو این دوره در موردش صحبت نمی کنیم. چین فوروارد، اینپوت و آوتپوت چین هایی بودن که از قبل تعریف شده بودن. بقیه مواردی که اینجا میبینین همه شرط هایی است که من میتونم بنویسم. اگر سورس پکت آدرس آی پیش توی این رنج بود، اگر دستینیشن پکت اینطوری بود. یه فیلدی هم که اینجا دارین اگر تیک بزنین میشه نات اون، یعنی نگیتش میکنین، منفیش میکنین اون رو. میتونین این شرط ها رو اگر نخواستین روی این فلش کلیک کنین تا غیر فعال بشه. پروتکل، پورت، این اینترفیس، آوت اینترفیس، موارد مختلفی رو میتونین انتخاب کنین. این قسمت اینجا هم گفتیم نگیتشون میکنین. تب ادوانس و اکسترا هم شما اینجا شرطاتون رو مینویسین، مثل تب جنرال، یعنی این 3 تا تب عملا اون قسمت ایف رولتون هستش و اون تب اکشن تبی هست که شما قسمت دن رولتون می‌نویسین. اکشن های مختلفی دارین. اگر نگاه کنین اینجا کلی ما اکشن داریم. در مورد بعضی از اینها تو این دوره صحبت می‌کنیم، در مورد بعضیاشون هم تو این دوره صحبت نمی‌کنیم. اکشن اکسپت به عنوان مثال، اکشن ریجکت رو داریم، اکشن دراپ رو داریم. اینها اکشن های مختلفی هستش که تو این دوره در مورد اونها صحبت می‌کنیم. خیلی ممنونم که وقت گذاشتین و این ویدیو رو تماشا کردید.